وارخا از زرحل نام تو حرف کم مباد. کوه والایت سرافرازی کند سرخم مباد. چشمه و رودی تو جاری گردد عمر با خروش. چشم فرزندان تو از اشک هرگز نم مباد. در پناه کوهساران در همسایگی خورشید و ابر و باران روستای دامن پهن کرده است که نام شایسته دل فراخ چهره کشاده دارد و گویا یک گوشه از بهشت آسمانی در زمین مهربانی افتاده است. رود چون نبض این دیه همه را می تپد و می تپد و رمز از ابدیت دارد. بله، این دیه وارخ است. وارخ است که ما را در دل پر مهر خود جا داده است و در دامن نمازی خود پرورده است. وارخ است که ما را روح بزرگوارانه عطا کرده است و ما با افتخار خود را فرزند این دیه کوچک و بزرگ می خوانیم. ملکی واروخم هوای دشت و صحرایت سره. در جهان چون تو ندیدم دیهی زیبا منظره. سرفرازی کرده بالا پل آفتاب روی و کجبیده. پهن دامن کرده می نازد به چار سو هر دره. خواجه چمرغان یک طرف آباد می گیرند تو را، یک طرف گیرد تو را آباد بلاگردانه. از بلندی بر بلندی دیده عادت کرده ایم، از سر دشت می تابد تا فراز قلچه. آره، اگر از تپچه قامت موزون دیه را تماشا کنید خیال میکنید بهشت پیش چشم و نظر شماست. سبزه و سی برگه های مخملینش، سبزه و درختزارهای پستی و بلندی هایش، دریاچه های شوخ و آب زلالش، با چیچک و لاله و ریحان و صنوبرش دلیل اینند و گویا به بدون کس غیب های لذت بار را عطا میکنند. کوه های سر به فلک کشیدهش باشد، با خواجه مزارهای بزرگش بلاگردان هر بلا و قضا بوده، مردم مهنت پرست دیه را گویا ایمین می دارند.